نشست علمی روزانه آیت الله العظمی سید صادق حسینی شیرازی روزهای پنجشنبه و جمعه 22 و 23 جمادی الاول سال 1445 برگزار شد. در این نشست همچون جلسات پیشین ایشان به سوالهای حاضران در جلسه پیرامون مسائل مختلف فقهی پاسخ دادند. آیت الله العظمی شیرازی در این نشست در رابطه با ولایت و اطاعت از امیرالمؤمنین و حضرت زهرا سلام الله علیهما مطالبی ذکر فرموده و به برخی از موارد نسبت به رفتار کسانی که با ولایت آن حضرت مخالفت کردند نیز اشاراتی داشتند و ضمناً دلیل شامل شدن آل محمد در ذکر صلوات را نیز بیان فرمودند. معظم الله در رابطه با دلیل ذکر اسامی فقط چند نفر در حدیث مشهور که مردم پس از رسول خدا مرتد شدند مگر 3 نفر فرمودند، در این روایات اسامی افراد برجسته ذکر شده است، وگرنه آنچه که مسلم است این است که افرادی که بعد از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله از امیرالمؤمنین کنارگیری نکردند 10 نفر و بیش از 50 نفر و بلکه حتی بیش از اینها بودند و ذکر اسامی این چند نفر در روایات فقط به عنوان نمونه هایی بارز بوده است و کلمه الله نیز در این روایات حصر اضافی و نه حصر حقیقی است. لذا این روایات دلالت بر ارتداد ما بقی اصحابی که از امیرالمؤمنین کنار گیری نکردند ندارد. ایشان همچنین در رابطه با ذکر صلوات که علاوه بر ذکر نام محمد در آن به آل محمد هم در ادامه اشاره شد فرمودند، گاه در دعاها و زیارات علاوه بر لفظ آل از لفظ اهل هم استفاده شده و این شامل کسانی می شود که مشمول آیه تطهیر هستند. آیت الله العظمی شیرازی در رابطه با دلیل این که زوجات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله مشمول ذکر صلوات نبوده و آل محمد محسوب نشدند فرمودند، زوجات پیامبر اکرم از نظر لغوی و عرفی اهل بیت پیامبر بودند اما مشمول آیه تطهیر نشدند، لذا فقط آل و اهل در مورد آنان ذکر نشده است. با هم فرمایشات آیت الله العظمی شیرازی را ببینیم و بشنویم. اهل لغوی هست اما آیه مشمول آیه تطهیر نیست، چون خود عامه نقل کردن که پیغمبر نه 10 بار 10 بار گفتن اینان اهل بیتی، یعنی این استثناء است. مثل که ابن به فرزند دختر نمیگن ابن، ذریه میگن، ابن نمیگن، اما قرآن فرموده و ابن آنا، یه استثناء است.